مرجعیت سنتی ما در خواب، در غفلت. دشمن اینها را از هر طرف احاطه کرده. دشمن اینها در دنیا گسترش پیدا کرده. جهان اسلام را عوض کردن در این 40 سال. تکفیر شیعه را ترزیق کردن در اذهان همه مردم. این خران، این ابلهان، اینا در یک مسیر دیگر در خواب غفلت خوابند. درسته بعضی از اینها مثلا در جاهای سخنرانی کردن، درسته. مثلا آقای صافی گلپایه ما منکر نمیشیم، کتابی نوشته در روایت ترجمه کرده درباره امامت امام عصر علیه السلام. یا مثلا یکی دیگرش کتابی نوشته، مثلا کتابای کوچک نوشته در نفس نفیس خاتمیت، یا سخنرانی کرده مثلا 4 5 10 تا خصوصا. اما این کار اصلی اینا که نبوده. کار اصلی اینها که این نبوده. کسی که در عمرش مثلا 10,000 جلسه فقه اصول گفته، در کنارش آمده 20 تا سخنرانی برای امامت اهل بیت علیهم السلام کرده، اون همه استعداد جوانهای شیعه را صرف چی کرده؟ صرف استصحاب، صرف مسائل خارج مکاسب کرده.